امشب در 24 عمان گفته آمریکا و ایران به نهایی شدن توافق نزدیک شدن. نیویورک تایمز هم میگه متوقف کردن غنیسازی اورانیوم بالاتر از 60% بخشی از جزئیات این توافق احتمالیه. نگرانی اسرائیل از دست یافتن ایران به سلاح‌های آمریکایی در جنگ اوکراین. نتانیاهو گفته یکی از دلایل ندادن گنبد آهنین به کیف همین نگرانی هاست. اعزام جنگنده‌های F-22 آمریکا به خاورمیانه. واشنگتن میگه هدف مقابله با رفتار تهاجمی جنگنده‌های روسی است. و نظرسنجی رویترز نشون میده مردم از اخبار ناراحت کننده مثل جنگ اوکراین عمدن دوری میکنند. جوانترها هم برای آگاهی از خبرها سراغ تیک تاک میرن. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه عمان گفته جمهوری اسلامی و آمریکا در حال بررسی جزئیات توافق برای تبادل زندانی و نهایی کردن توافقند. بدر البوسعیدی در مصاحبه‌ای به المانیتور گفته که او جدی بودن تهران و واشنگتن رو در این زمینه حس میکنه چون دو کشور تلاش میکنن برجام رو نجات بدن. همزمان نیویورک تایمز با انتشار جزئیات بیشتر نوشته بر اساس این توافق تهران باید ضمن خودداری از غنیسازی بیشتر از 60% اورانیوم با بازرسان آژانس همکاری کاملی داشته باشه. بنابر همین گزارش در این توافق تهران باید از فروش تسلیحاتی مثل موشک‌های بالستیک به روسیه خودداری کنه و حملات نیروهای نیابتیش به پیمانکاران آمریکایی رو در سوریه و عراق متوقف کنه. در مقابل ایران هم انتظار داره آمریکا با خودداری از اعمال تحریم‌ها تانکرهای نفتی ایران رو توقیف نکنه و به دنبال قطعنامه‌های تنبیهی جدید در سازمان ملل یا آژانس بین‌المللی انرژی اتمی علیه تهران نباشه. سناتور جونی ارنست به همکارم آرش علایی گفته اگر دولت بایدن گمان میکنه توافق با ایران باعث میشه این کشور غنیسازی اورانیومش رو متوقف کنه اشتباه فکر کرده. I am sorely disappointed in this administration and for their willingness. من از این دولت و از تمایلش به کار روی این معامله پنهانی با جمهوری اسلامی به شدت ناامید شدم. ایران یکی از بزرگترین دشمنان ما و تهدیدی جدی برای خاورمیانه و متحد نزدیک ما اسرائیل. این بی سابقه است. منزجر کننده است اگر ایران به پولی دسترسی پیدا کنه که میدونیم به دست سازمان‌های افراطی و گروه‌های تروریستی میرسه که دوستان و متحدان ما را در سراسر جهان هدف قرار میدن. ناامید کننده است اگر ما واقعا داریم برای رفع تحریم‌های جمهوری اسلامی برنامه‌ریزی می‌کنیم. این دولت پشت هم علیه ایران تحریم وضع کرد، تحریم‌هایی که هیچ تأثیری نداشته و به ایران نفت رسونده. وقتی جمهوری اسلامی میتونه نفتی رو بفروشه که نباید بتونه، پول این نفت رو مستقیما به جیب سازمان‌های افراطی میریزه. باز هم میگم خیلی ناامید کننده است. اینکه فکر کنیم با این کار ما جمهوری اسلامی به غنیسازی اورانیوم پایان میده کودکانه است. ایران به رفتارهای بد خود ادامه خواهد داد. تاکید میکنم جمهوری اسلامی یکی از بزرگترین دشمنان ماست و همچنان یکی از بزرگترین دشمنان ما خواهد بود. سمیرا قرایی از وزارت خارجه و آرش علایی همکار دیگرم از کنگره با ماست. با سمیرا شروع می‌کنم. سمیرا، وزارت خارجه آمریکا کاخ سفید بارها گفتن که احیای برجام فعلا در دستور کار نیست. حالا وزیر خارجه عمان میگه که دو طرف به دنبال احیای برجام هستن. حرفا خیلی ضد و نقیضه. یکی یا این وسط داره دروغ میگه یا حداقل حقیقت رو کامل نمیگه. همینطوره، ماجرا تا حدودی سردرگم کننده است فرداد، اما حداقل از جانب صحبت‌های رسمی که اینجا در ایالات متحده میشه اگر بخوایم صحبت بکنیم میدونیم که احیای برجام در دستور کار نیست. چندی پیش هم راجع به این صحبت کردیم، هم بر اساس گزارش اختصاصی که وال استریت ژورنال داده بود، هم مقاله‌ای که نیویورک تایمز امروز منتشر کرده. بحث برجام برای دولت بایدن به کل منتفی هست و حتی بحث توافق موقت هم منتفی است. این چیزیه که وال استریت ژورنال میگه و علتی که بیان میکنن برای اینکه چرا بایدن دنبال این نیست که بخواد به یک توافق نوشته شده و رسمی با جمهوری اسلامی دست پیدا بکنه، بحث کنگره است. برای اینکه اگر به همچین چیزی دست پیدا بکنه باید این رو به کنگره بفرسته و در اونجا فضایی که وجود داره رو همین دقایقی پیش از جونی ارنست شنیدیم که چه نگاهی داره کنگره به توافق هسته‌ای ایالات متحده با ایران.
اغلب جمهوری خواهان، بخش زیادی از دموکرات‌ها با این مسئله موافق نیستن. پس اون چیزی که در حال حاضر به نظر مثل دولت ایالات متحده به دنبالش هست یک تفاهم غیر رسمی و نانوشته است. این تفاهم رو اعلام کردی از قول نیویورک تایمز که چه مسائلی رو داره مطرح میکنه. میشه به راحتی دید که خواسته های بسیار حداقلی است، یعنی خطوط قرمز هست. انگار که طرفین برای هم خطوط قرمز روشن کردن. ایالات متحده به ایران میگه که غنیسازی بالای 60% انجام نده. یعنی به نظر حتی میرسه، چیزی که من متوجه شدم از گزارش نیویورک تایمز اینه که 60% هم میتونه انجام بده، یعنی خود 60% رو در بر نمیگیره و ما از برجامی که زیر 4% جمهوری اسلامی اجازه داشت غنیسازی بکنه رسیدیم به 60% که دارن به جمهوری اسلامی اجازه میدن که انجام بده. یعنی خواستای بسیار حداقلی هست. بحث ایران هم از سوی ایالات متحده داره این رو میخواد که تحریم بیشتری وضع نکنه، یعنی همون بحث خطوط قرمز هست، بحث کاهش تنش هست تا یک فضای بدون تنش ایجاد بشه تا بعد از اون که احتمالاً بعد از انتخابات ریاست جمهوری آمریکا خواهد بود ببینیم که طرفین چه خواهند کرد. بریم سراغ آرش علایی در کنگره. آرش، از این صحبتی که سناتور ارنست با تو انجام داد به نظر میاد که تا اندازه زیادی دولت بایدن کنگره رو در تاریکی نگه داشته در مورد یک توافق احتمالی با ایران. و همینجور هم بود قبل از اینکه حتی بخوان در مورد این توافق صحبت بکنن. گزارش نیویورک تایمز منتشر شه. به نظر من باید چند قدم برگردیم به عقب. داستان از اونجایی شروع شد که ما شنیدیم یک تانکر جمهوری اسلامی داره میاد نزدیک آبهای آمریکا، سوئز راجان و ایران اینترنشنال. تنها شبکه تلویزیونی بود که رفت و از نزدیک این تانکر دید. حدوداً 100 کیلومتر دورتر از آبهای آمریکا هنوز هم این تانکر اونجاست و یکی از تقاضاهایی که جمهوری اسلامی داشته است این است که تانکرهای دیگر ما رو لطفاً نیایید و اونها رو نیایید دستگیر کنید یا توقیف کنید و نفتشون رو بگیرید. برای اینکه جمهوری اسلامی به خوبی میدونه وقتی تانکرهایی که میان و نفت ایران رو قاچاق میکنن از آبهای خلیج فارس و دریای عمان دور میشن، اون قایق‌های کوچک سپاه پاسداران هیچ وقت نمیتونه به اونها برسه در آبهای آزاد. و بنابراین دولت آمریکا در واقع با تکنولوژی‌هایی که داره هر لحظه این تانکرها رو رصد میکنه. بعد از سوئز راجان بود، بعد از توقیف سوئز راجان و رسیدن اون به نزدیکی سواحل آمریکا بود که ما شنیدیم این صحبت‌ها و مذاکرات داره تندتر و تندتر میشه، برای که جمهوری اسلامی میداند که الان وزارت دادگستری بایدن از کاخ سفید چراغ سبز گرفته است. این اگر اولین تانکر بود خیلی راحت میتونه وزارت دادگستری بره دست بذاره روی دیگر تانکرهای جمهوری اسلامی و پول جمهوری اسلامی رو بگیره و پول سپاه رو بگیره. به یک ضرب المثلی ما در خبرنگاری داریم میگوید که follow the money، پول رو تعقیب کن. به محض اینکه جمهوری اسلامی احساس خطر کرد که ممکنه پول‌هایی که سپاه حیف و میل میکنه و اون در واقع سرمایه ملی ایران و سرمایه مردم ایران رو دیگر نمیتواند تاراج بکند، ما دیدیم این مذاکرات شدت گرفت. الان کنگره هم راجع به این قضیه وضعیتش رو مشخص کرده. غیر از خانم جونیانس که جمهوری خواه است و از همون ابتدا مخالف بود با بازگشت به برجام، ما میبینیم حتی سناتورهای دموکرات هم دیگر میگویند حنای جمهوری اسلامی رنگی ندارد. دیروز سناتور تیم کین عضو ارشد حزب دموکرات به جویش اینسایدر گفت که رژیمی که مردم خودش رو به این صورت وحشیانه سرکوب میکند اعتباری نداره برای اینکه زیر هر توافقی رو امضا کنه و حتی اگر امضا بکنه اعتباری ندارد که به حرف خودش پایبند بماند. سمیرا، ممکنه در مورد توافق هسته‌ای اما اگر زیاد باشه، اما در مورد آزاد کردن بعضی از زندانی‌های آمریکایی در ایران به نظر میاد که اتفاق نظر بیشتری وجود داره. تمام منابعی که دارن این ور اونور زمزمه میکنن تایید میکنن که مذاکرات به جایی رسیده که ممکنه دیر یا زود این زندانیان آمریکایی در ایران آزاد بشن. همین الان میدونم که بعضی از آدمای نزدیک به مذاکرات در عمان هستن، در مسقط هستن. چه میدونیم چقدر این احتمال وجود داره که این آمریکایی‌ها آزاد بشن؟
دقیقاً همینطوره. همه شواهد و قرائن نشون میده که تحولاتی در رابطه با آزادسازی زندانیان دو تابعیتی ایجاد شده. همه منابع هم میگن بجز منابع رسمی ایالات متحده. امروز باز هم فرداد اینجا در کنفرانس خبری راجع به زندانیان دو تابعیتی صحبت شد. آقای میلر گفت که هیچ تحول تازه‌ای در رابطه با این صحبت‌ها وجود نداره که او بتونه در اختیار خبرنگاران قرار بده. رویکرد ایالات متحده رو پیشتر هم با هم صحبت کردیم. راجع به بحث زندانیان دو تابعیتی اینه که هیچ گونه اظهار نظری نمی‌کنن. در گزارش روزنامه نیویورک تایمز هم که به این مسئله پرداخته شده گفتن که ایالات متحده هیچ پاسخی در این رابطه به ما نداده. ایالات متحده میگه زمانی که این افراد پاشون رو بگذارن در آمریکا، اون زمانی که من حرف میزنم چون موضوع حساس بحث امیدها و آرزوهای خانواده‌های این افراد در میانه. به این خاطر ایالات متحده پس یعنی ما هیچ صحبت رسمی از آمریکا نداریم. اما گفتگویی که خودت اشاره کردی البوسعیدی و المانیتور کرده خب حاوی نکات تازه‌ای هست و دفتر در واقع نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل متحد هم به المانیتور صحبتی که کرده، کامنتی که اظهار نظری که ارائه داده مؤید این هست که پیشرفتی وجود داشته. آقای البوسعیدی میگه که دو طرف هم ایالات متحده هم جمهوری اسلامی بسیار جدی هستند و در انتهای گفتگو میگه که طرف ایرانی بسیار مثبت و آماده انجام این مسئله است که زندانیان دو تابعیتی رو آزاد بکنه و بعد ببینیم که آیا ایالات متحده به اندازه ایران مثبت و آماده هست یا نه. این نکته که در انتهای صحبتش اومده. اما به این که چه نقشی داره بازی میکنه کشورش در این میان اشاره نکرده. ما میدونیم که قطر هم در این رابطه بسیار درگیر هست و در مجموع هم اگرچه که نه جمهوری اسلامی چندان مایل به لحاظ عمومی این مسئله رو عنوان کنه و ایالات متحده هم به هیچ عنوان زیر بار نمیره که بحث زندانیان دو تابعیتی رو پیوند بزنن به پول، ولی این مسئله اتفاق افتاده. بحث اموال بلوکه شده ایران هست که در صحبت‌هایی که وزیر خارجه عمان کرده چیزی که به نظر من آمده میگه که همچنان طرف‌ها دنبال چارچوبن، دنبال فریم ورک هستن، دنبال این هستن که مسائل تکنیکی رو حل بکنن که خب باز شاید میشه دید که شاید اینقدرم تحول تازه‌ای به وجود نیامده اگر که این جمله رو بخوایم دقت بکنیم بهش. بحث مسائل تکنیکی نقل و انتقال بین 7 تا 8 میلیارد دلار پول هست به یکی از بانک‌های حوزه خلیج فارس که بسیار رقم قابل توجهی است و به لحاظ فنی چون که تحریم‌های ایالات متحده تحریم‌های بانکی و دلاری وجود داره خب این مسئله رو پیچیده‌تر می‌کنه و اونطور که از صحبت‌های البوسعیدی برمیاد همچنان طرفین دارن دنبال حل کردن این بن‌بست‌های تکنیکی تحریمی می‌گردند. آرش، چه در مورد بحث هسته‌ای ایران و چه در مورد آزادسازی زندانیان آمریکایی در ایران همطور که سمیرا هم بهش اشاره کرد به نظر میاد که بحث آزادسازی پول‌های ایران یکی از شروط سمت ایران هست. میدونم که اونجا در کنگره بسیاری از نمایندگان مجلس، بسیاری از سناتورها به خصوص جمهوری خواهان بسیار حساس هستن در مورد دادن پول بیشتر به جمهوری اسلامی. چقدر فکر می‌کنی این میتونه پاشنه آشیلی بشه بین دولت آمریکا و کنگره این کشور؟ همین سوال من از سناتور جون ارنست پرسیدم. از ایشون پرسیدم که عراقی‌ها میگویند که جمهوری اسلامی نزدیک به 17 میلیارد دلار از طلب خودش رو نگرفته است به خاطر اون پولی که برای صادرات گاز و برق حالا میگویند که عراق بدهکار است، در حالی که جمهوری اسلامی میگوید 11 میلیارد دلار طلب دارد. از سناتور جون ارنست پرسیدم این 6 میلیارد دلار به نظر ایشون کجا میرود و همین نکته رو خانم ارنست هم بهش اشاره کرد، اینکه جمهوری اسلامی دروغ میگوید، مدرک سازی میکند، این پول ها رو میگیرد، معلوم نیست که کجا خرج میکند. 100% اون پول تبدیل به واکسن نخواهد شد بخواد تو بازوی مردم بره یا تبدیل به نان بشه بیاد سر سفرهشون. 100% اون بودجه صرف فساد داخلی در جمهوری اسلامی، رقابت‌هایی در اون گروهی در سپاه پاسداران و فرستادن پول به گروه‌های تروریستی می‌شود که مردم ایران نمی‌خواهند دخالت داشته باشند و نمی‌خواهند دخالت کنند در بقیه نقاط منطقه، اما جمهوری اسلامی می‌خواد این کار رو انجام بده. خانم جونیرز هم به من گفت که وزارت خزانه داری آمریکا برای هر یک دلاری که دارد این ور اون ور می‌شود به دست جمهوری اسلامی میرسد باید برنامه داشته باشد. غیر از اون هم داستان دیگری که من میخوام باز هم بهش اشاره کنم مسئله سوئز راهجان هست. خیلی از دوستان میآیند و میپرسند چگونه میشود به جمهوری اسلامی فشار آورد یا مثلا دنبال این تحریم سپاه پاسداران هستند.
این تحریم ها تا وقتی که دولت بایدن نخواد اون تحریم ها رو اجرا بکند فایده ای ندارد، فقط روی کاغذ است. کنگره میتواند هر چقدر دلش بخواهد تحریم تصویب بکند، اما دولت بایدن هست که باید برود سراغ اجرای اونها و ما الان میبینیم در این گزارش نیویورک تایمز هم اشاره شده به اینکه جمهوری اسلامی از آمریکا میخواهد که این تحریم ها رو اعمال نکند. بنابراین نگران این نیستن که اگر کنگره میخواهد هر چقدر دلش بخواد تحریم بنویسه، این تحریم ها رو کاغذ خواهد موند تا وقتی که دولت بایدن تصمیم بگیرد که اونها رو اجرا کنه. و دولت بایدن هم در همون یه مورد سوء اجراجان به جمهوری اسلامی نشان داده است که تواناییش رو دارد که حداقل یک تانکری رو که در آبهای سنگاپور بود 1 سال نگه داشت اونجا، این تانکر رو دولت بایدن، و بعد اجازه داد وارد نزدیک آبهای آمریکا بشه. و هنوز هم ما خبری نداریم در مورد که آیا این تانکر ترخیص شده. هنوز بعد از این مدت هنوز به نظر میاد تانکر در نزدیکی آبهای آمریکا مونده 100 کیلومتر دورتر. چرا دولت بایدن این تانکر رو باید انقدر دور از چشم نگه داره؟ غیر از ایران اینترنشنال هنوز یک شبکه تلویزیونی هم به اونجا نرفته و دلیل شاید یکیش همین باشد که دولت بایدن داره سیگنال میدهد به جمهوری اسلامی که ببین نفت اینجاست، تانکر اینجاست، آیا میخوایی همین اتفاق برای تانکرهای دیگر بیفته؟ و جمهوری اسلامی هم 100% گفته است خیر. آرش علایی در کنگره آمریکا و سمیرا قرایی در وزارت خارجه، ممنونم از هر دوی شما. روزنامه جمهوری اسلامی چاپ تهران یادداشتی منتشر کرده و از پذیرش آنچه سیاست ظالمانه و غیر شرافتمندانه نفت در برابر غزه نامیده انتقاد کرده. نویسنده این یادداشت نحوه دریافت پول‌های بلوکه شده ایران رو در عراق ذلت‌بار و نوعی صدقه التماسی دونسته. جمهوری اسلامی انتقاد کرده که قرار اموال مسلم ایران آنطور که این روزنامه نوشته از طریق مواد غذایی صادراتی عراق دریافت و یا برای هزینه زائران ایرانی پرداخت بشه. نویسنده روزنامه جمهوری اسلامی از مسئولان حکومت خواسته تا شهامت خمینی رو داشته باشن و از مسیر خسارتبار سیاست خارجی برگردن. مجید محمدی جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک با ماست. آقای محمدی، پیش از هر چیز این اشاره‌ای که به آقای خمینی کرده رو بهش بپردازیم. تنها کسی که الان در جایگاه آقای خمینی نشسته آقای خامنه‌ای است. آیا داره در واقع این پیام رو به آقای خامنه‌ای میده؟ حتما اینجور هست. آقای مسیح مهاجری چند سالی است که بالاخص در انتقاد از سیاست خارجی پیام‌های غیر مستقیمی رو حالا به دولت معمولا میفرسته، ولی گیرندش عمدتاً بیت رهبری هست. این صحبت‌هایی که آقای مهاجری کردن کاملا واقع بینانه هست، چون عملاً آنچه که داره اتفاق میفته حداقل در حد تبلیغات سیاسی که اینها میکنند این هست که در جمهوری اسلامی این هست که پول‌های بلوکه شده‌ای که آزاد میشه قرار هست صرف امور مشخصی بشه. خب مشخص هست که باید اون کشوری که تحریم کرده این مصارف مشخص رو، حالا چه برای حج، چه برای غذا، چه برای دارو، اون باید تعیین کنه و این خب خفتبار هست، در شکی نیست. ولی بین بد و بدتر برای جمهوری اسلامی آیا همین هم کمکی نیست؟ برای اینکه این تنها منابع مالی نیستش که دارن، طبیعتاً برای برنامه‌های هسته‌ایشون، برای برنامه‌های موشکیشون، برای اقداماتی که در منطقه دارن انجام میدن منابع مالی دیگر دارن، ولی این پول‌ها رو حتی اگر بشه در مقابل غذا، حتی اگر بشه در مقابل بدهی‌هایی که به کشورهای دیگر مثل ترکمنستان و عربستان دارن آزاد کرد، همین هم یک امتیازه برای تهران. اینطور نیست؟ این دقیقاً همین نکته‌ای هست که یادداشت نویس روزنامه جمهوری اسلامی ازش غفلت میکنه. درسته اینها تحقیرآمیز هست، اما چرا جمهوری اسلامی این تحقیرها رو بر خودش میخره؟ به نظر من 3 تا علت داره. علتش هم این هست که تیم آقای خامنه‌ای در برابر تیم بایدن در این موضوعات به نظر من دست بالاتر رو داره و در واقع تیم بایدن داره نقش احمق مفید رو برای تیم آقای خامنه‌ای بازی میکنه. علت اولش این هست که در واقع دلیل اول این که تیم آقای خامنه‌ای برنده هست این هست که در طی 2.5 سال گذشته برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی پیش رفته. ما از غنیسازی 3.5% امروز به 60% رسیدیم و حتی 83% که اونم میگن تصادفی بوده، ولی خب عملا این اتفاق افتاده. نکته دوم این که با گروگانگیری، با یاغیگری در طی سالهای گذشته بخشی از این منابع رو مرتبا دولت بایدن آزاد کرده یا اصولا تحریم ها رو اعمال نکرده. و نکته سوم این که همچنان دولت بایدن و دول اروپایی پروژه‌ای که در برابر جمهوری اسلامی دارن، یه راهبردی که در برابر جمهوری اسلامی دارن، راهبرد عادی سازی است.
این که ما بیایم وضعیت موجود عدم اعمال تحریم ها، وضعیت موجود برنامه هسته‌ای رو، وضعیت موجود منطقه رو که سالانه حدود 750 بار به تأسیسات نظامی امریکا در عراق و سوریه نائبان جمهوری اسلامی حمله میکنن، این وضعیت موجود رو تثبیت کنیم. اینها نشان میدهد که تیم آقای خامنه‌ای، تیم در واقع گروگانگیرها، یاغیها و آدمکشان جمهوری اسلامی، تیم آقای بایدن رو به عنوان احمق‌های مفید دارن مورد سوء استفاده قرار میدن. ولی آلترناتیو روشنی هم نمیگه که اگر این نحوه دریافت پول غیر شرافتمندانه است یا مثل برنامه نفت در برابر غزای عراق، آلترناتیوش برای جمهوری اسلامی چیه؟ آلترناتیو روزنامه جمهوری اسلامی حداقل در این مورد، در مسائل داخلی خب خیلی شبیه دولت آقای رئیسی هستن اینها، اما در موضوع سیاست خارجی الگوی دولت آقای روحانی رو، الگوی ظریف رو اونها ترجیح میدن، از برجام دفاع میکنن، از مذاکره مستقیم دفاع میکنن. چرا باید جمهوری اسلامی دست به دامن عمان و قطر و امارات متحده عربی بشه برای اینکه با امریکایی‌ها مذاکره کنه؟ البته این تحقیر دو طرفه است. امریکا هم در این زمینه داره خودش رو تحقیر میکنه که با تمسک به کشورهای حاشیه خلیج فارس با جمهوری اسلامی مذاکره میکنه. حداقل دولت آقای اوباما چنین تحقیر رو نپذیرفته بود و مذاکره مستقیم انجام میداد. اینها ماجراهایی است که در واقع روزنامه جمهوری اسلامی و بخشی از حتی نیروهای محافظه‌کار و اصولگرا این روش رو نمیپسندند و همچنان معتقدند که باید به برجام برگشت. صحبت‌های آقای ظریف و صحبتی هم که آقای روحانی همین روز گذشته انجام دادن حاکی از این هست که اونها میدونن که دولت آقای رئیسی و آقای خامنه‌ای مایل هستند به برجام برگردن، منتها با تثبیت وضعیت موجود. ممنونم از شما. مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک با ما. بعضی رسانه‌های ایران گزارش دادن وزیر خارجه عربستان سعودی 2 روز دیگه برای گفتگو با مقامات جمهوری اسلامی به تهران میره. در همین حال سخنگوی وزارت خارجه ایران به رسانه‌های داخلی گفته انتظار میره سفارت عربستان سعودی در تهران در آینده نزدیک دوباره باز بشه. روابط ایران و عربستان سعودی 8 سال پیش بعد از حمله به سفارتخانه این کشور در تهران قطع شده بود، اما اسفند ماه گذشته دو کشور با میانجیگری چین توافق کردند روابط دیپلماتیک رو از سر بگیرند. شکریا برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از لس آنجلس با ماست. خانم برادوست، اینکه عالی رتبه ترین مقام سیاست خارجی عربستان یعنی وزیر خارجه این کشور به تهران میره، چقدر نشان دهنده این هستش که اتفاقاً روابط تهران و ریاض داره برمیگرده به قبل از تنش‌های اخیر؟ خب قبل از تنش‌های اخیر هم همیشه روابط بوده، ولی روابطی نبوده که ما بگیم دو تا کشور در رقابت نیستن و اینکه کدوم یکی از این کشورها میتونه قدرت منطقه باشه. ولی به نظر من در اینجا بار هم در برنامه شما گفتم عربستان برنده این رقابت بوده که در منطقه وجود داشته. حالا عربستان پاشو از منطقه بیشتر گذاشته و میدونیم سفر همین الان بن سلمان به فرانسه که بخواد با مکرون بشینه در مورد سوریه، با اروپا الان داره داد و ستد میکنه که سوریه رو تحریما رو از روی سوریه بردارن. روابط عربستان در کشور، روابطش که با کشورهای منطقه خیلی هم بهتر شده، نشون میده که عربستان داره تمام سعی خودش رو میکنه که جمهوری اسلامی رو از اون رفتاری که داشته، اون رفتار مخربی که امنیت منطقه رو به هم زده بود، چه حمایت از گروه‌ها، چه حملاتی که به مراکز نفتی عربستان انجام داد، این عملیات رو کم کنه، یعنی ثبات منطقی رو ایجاد کنه که اینجا میدونه تنها کشوری که این ثبات رو به هم زده نسبت به منافع عربستان جمهوری اسلامی ایرانه. برای همین هم هست کنترل کردن ایران که میدونیم کنترل هم نه سعودی انجام داده بلکه با چین صورت گرفته. اینجا به نفع برنامه‌های عربستان سعودی و بن سلمان هست که میدونیم برنامه‌ای که داره از الان داره برنامه‌ریزی میکنه، حتی مثلا ورلد کاپ یعنی همون جام جهانی 2030 رو تو عربستان برگزار کنه. از الان دارن بازیکنای فوتبالیست رو میخرن و خیلی تغییرات دیگه که انجام داده، داره سعی میکنه یک جایگزینی برای نفت پیدا کنه که بتونه از این جایگزینی که پیدا میشه از طریق جذب کردن توریست‌ها به این کشور، از طریق همون سرمایه‌گذاری که میکنن که سعی میکنن که اون پروژه بلند مدت اقتصادی بن سلمان رو جلو ببرن که اینجا ضرورت وجود این روابط دیپلماتیک عربستان و ایران برای منافع ایرانه، برای منافع عربستان. بله خانم برادوست، فرمودید که برنده اصلی عربستان سعودی است و بعد اشاره کردید به چانه‌زنی‌های مقامات سعودی، البته می‌دونیم اماراتی هم درگیرش هستند، در اروپا برای برداشتن تحریم‌ها از سوریه و بشار اسد.
اما وقتی بزرگتر نگاه بکنید اتفاقا آیا برنده ایران نیست؟ برای اینکه اون موقع که جنگ داخلی در سوریه بود همین امارات متحده عربی و عربستان بودند که مخالفت جدی داشتن با آقای اسد و تا حدودی حتی همراهی می‌کردن و کمک می‌کردن به مخالفان او. الان بعد از بیش از یک دهه بشار اسد همچنان سر قدرت است، متحد مهم ایران، و عربستان سعودی داره لابیگری میکنه که اروپایی‌ها تحریم‌هاش رو بردارن. همین که در نتیجه این همه خرجی که ایران گذاشت در حفظ بشار اسد در قدرت، باید ببینیم که خب این که روابط بشار اسد با کشورهای عربی داره بهتر میشه به منفع کدوم کشورهاست؟ روابط دیپلماتیکی که درست میشه، روابط سیاسی که درست میشه، اینجا منفعت ایران، نه تنها جمهوری اسلامی، منفعت ایران از این درست شدن روابط چی است؟ هنوز اقتصادی میدونیم مثلا جمهوری اسلامی در سوریه منفعت اقتصادی نداره، از دیپلماتیک هم از اقتصادی که به حمایت کنه از بشار اسد که دوباره کشور رو بسازه، اون هم در توان جمهوری اسلامی نیست. عربستان هم خب خیلی خوب میدونه 100% عربستان نمیاد یک کشوری رو که دوست و یار همیشگی ایران بوده، جمهوری اسلامی ایران بوده، این رو بیاد حمایت کنه و تحریم‌ها رو از روش برداره، بلکه میدونه چنین روابطی با بشار اسد گذاشته که این روابط به نفع خود عربستان هست. و از طرف دیگه موضوع فقط سوریه هم نیست، داریم میگیم خب عربستان داره سعی میکنه چیکار کنه اون فشار رو که هم در لبنان هم در اردن هست به خاطر مهاجران سوری، به خاطر موضوعات امنیتی، اینها رو حل کنه. امنیت منطقه هدف عربستان سعودی است. امنیت منطقه یعنی اینکه تمام این کشورها بتونن تو یک ثبات امنیتی داشته باشن برای اون منافع اقتصادی عربستان. و روابط بین بشار اسد و تهران روابطی است که به نظر من تا الان هم که شاهدش هستیم، همون سرمایه‌گذاری که در سوریه خواهد شد و الان هم هست، روابط تجاری به نفع جمهوری اسلامی نبوده. حتی پول نفتی هم که جمهوری اسلامی به بشار اسد رسونده، هنوز هم اون پولا رو هنوز بشار اسد تحویل نداده، این پولی هم به ایران نداده، بابت اون دریافت این پول‌هایی هست. و یک مورد دیگه هم هست، سوریه قبل از این جنگ داخلی قرارداد 2011 منبعی هم بوده برای ذخیره گازی برای کشورهای اروپایی، برای همین هم هست من احتمال اینه که اروپایی‌ها راضی باشن. درسته تا الان که داریم صحبت می‌کنیم هم اروپا هم آمریکا رو موضعی که دارن محکم ایستادن و میگن که باید تغییرات سیاسی صورت بگیره. خب تغییرات سیاسی چی است؟ آیا این تغییرات دوباره یک انتخابات شمی، انتخابات یا رفرم سیاسی بشار اسد صورت بدیم میشه تغییرات سیاسی؟ یا به نظر موضعشون ضعیفه از طرف به خاطر اینکه هم موضوع انرژی داریم، هم که اروپا نمیتونه بیاد از این پناهنده ها از این سوریه دفاع کنه به خاطر جنگ اوکراین، بعد از این طرف اوکراین رو حمایت کنه نظر مادی، از این طرف داره جنگ سودان رو داریم. در نتیجه اونها هم میخوان که موضوع سوریه حل بشه. برای همین هم هست به نظر من اینجا عربستان شانس اینو داره که بخواد این روابط یا این تحریم ها رو برداره. ولی به نظر من این تحریم ها رو خواهد داشت با شرایطی که آمریکا و اروپا سر میز خواهند گذاشت و این شرایط رو عربستان دفاع خواهد کرد، چون که نمیخواد سوریه آینده سوریه باشه کاملا در دست زیر کنترل بشار اسد باشه. اونها هم به نظر من کارتاشون اینجا باید زیرکانه استفاده کنن که قدرت مطلق در سوریه بشار اسد نباشه، که اینجا یک گزینه هم داره. خب آمریکا میدونیم از گروه کردها در سوریه حمایت میکنه، شاید این کارت رو در روی میز بذارن. برای همین به نظر من این شانس رو داره و عربستان داره اون سیاست ثبات منطقه‌ای رو خوب داره ادامه میده. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از لس آنجلس. اکسیوس و نیوزویک در گزارش‌های جداگانه میگن اسرائیل نگران تسلیحاتی که آمریکا و متحدانش به اوکراین میفرستن از ایران سر در بیاره. به گزارش اکسیوس، نتانیاهو به پارلمان اسرائیل گفته یکی از دلایل خودداری اسرائیل از ارائه سامانه گنبد آهنین به اوکراین احتمال افتادن این فناوری حساس به دست ایرانه. 3 روز پیش ران درمر وزیر امور استراتژیک دولت نتانیاهو هم به کمیته یهودیان آمریکا گفته بود همکاری نظامی بین روسیه و ایران میتونه برای اسرائیل خطرناک باشه. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، اینجا در استودیو با ما. آقای ندیمی، چقدر این نگرانی که اسرائیلی‌ها دارن مطرح میکنن واقعا میتونه در عمل هم نگرانی قابل توجهی باشه؟ مثلا سامانه گنبد آهنین اگر در کیف باشه، اگر در اوکراین باشه، آیا میشه تصور کرد مثلا روس‌ها برن اونو بگیرن و بعد تحویل ایرانی‌ها بدن؟ من فکر نمی‌کنم این اتفاق بیفته. در درجه اول اسرائیلیا به طور موکد به طور خصوصی گفتن که ما گنبد آهنین رو صادر نمی‌کنیم، نه به اوکراین و نه به کشور دیگه ای. اون موردی هم که به تفنگداران دریایی آمریکا تحویل داده شد خب کاملا استثناء است، چون می‌دونیم که آمریکا در تحقیق و توسعه و ساخت این سیستم همکاری نزدیکی با اسرائیل داشته. خیلی تکنولوژی بالایی در این گنبد آهنین هست که
اسرائیل نمیخواد به دست کشورهای احیانا متخاصم بیفته. البته در مورد اوکراین من شک دارم به کاربرد چندان زیادی داشته باشه، برای اینکه اصولا برای دفاع از شهرها و مناطق حساس طراحی شده در مقابل راکت‌های کوتاه‌بردی که در کانتکست جنگ اوکراین نمیشه تصور کرد. پهپاد ساقط نمی‌کنه. خیر، البته نوعی که تفنگداران دریایی تحویل گرفته دو سیستم رو تغییراتی در اون داده که علیه موشک‌های کروز و همینطور پهپاد هم به موثر باشه، ولی نوعی که اسرائیل داره و میتونه برای صادرات ارائه بده خیر فاقد این توانایی هستش. بنابراین من فکر نمی‌کنم که چندان این نگرانی به جا باشه، بخاطر اصولا یک سیستم ثابت هستش که قابل تحرک نیست، نزدیک خط مقدم نمیتونه قرار بگیره و جای نگرانی نداره. نگرانی که اسرائیلیا بیشتر از هر چیزی دارن سیستم‌های موشکی ضد تانکی هست که خودشون گفتن نشانه‌هایی دارن که اسرائیل که روسیه در اختیار ایران قرار داده. اگه یادتون باشه نوامبر گذشته اسکای نیوز گزارش داد، یه عکس ماهواره‌ای خیلی تاری هم منتشر کرد که هواپیماهای 2 فروند هواپیمای باری روسیه در فرودگاه مهرآباد فرود اومدن، یه چیزایی خالی کردن، یه چیزایی سوار کردن که بعدا معلوم شد که هواپیمای شاهد 136 بوده بار زدن و اون چیزایی که تخلیه کردن به اعتقاد منابع اطلاعاتی بریتانیا موشک‌های ضد تانک جاولین، انلاز و همینطور سیستم پدافند. چرا روسا باید همچین کاری بکنن؟ خودشون بالاخره دست بالاتری دارن از ایران گمان می‌کنم در زمینه فناوری‌های نظامی. چرا خودشون نباید مثلا مهندسی معکوس بکنن و بفرستنش تهران؟ خود روسا توانایی مهندسی معکوس رو بی‌تردید دارن، ولی من فکر می‌کنم تجربه مهندسی معکوس جمهوری اسلامی از روسا هم در دوران مدرن خیلی بیشتر باشه. جمهوری اسلامی چون در منطقه‌ای حضور داشته که نیروهای نظامی آمریکا و همینطور تسلیحات ساخت آمریکا سالها بودن، مثل عراق، افغانستان، یمن و سوریه، دسترسی داشته به خیلی از اینها، از هواپیمای بدون سرنشین گرفته تا موشک‌های ضد تانک و خود تسلیحات آمریکاییان در خدمت ایران بوده از قبل. این کار رو سالها تجربه پیدا کرده و همون موشک‌های طوفان که کپی موشک‌های تاو آمریکایی هست یا مثلا موشک دهلاویه که کپی کنکورس روسی است و این تجربه رو ایرانی‌ها دارن. روسیه هم به خوبی این موضوع میدونه و چه بهتر که این کار رو به سپاه پاسداران واگذار بکنه تا براش انجام بدن. شاید خود روسیه هم در نهایت خریدار موشک‌ها باشه. مسئله اصلی موشک‌ها اینه که چون حالت تاپ اتک هستن، از بالا میتونن به بالای برجک تانک‌های مثل مرکاوای اسرائیلی حمله بکنن. خیلی نگران هست اسرائیل که این توانایی به دست حزب‌الله و حماس بیفته. این یه موضوع نگرانی کلاسیک از گمان می‌کنم برای ارتش‌های مختلف دنیا. اینطور نیست در جنگ‌های مختلف بوده که سلاح‌ها افتاده یه جایی و بعد دولت‌های متخاصم دیگه تلاش کردن بگیرن، یا حتی بعضی اوقات در آب‌های آزاد وقتی یک هواپیمایی یا شناوری ساقط میشه یا غرق میشه، معمولاً دولت‌های دیگه سعی می‌کنن برن و اون رو احیا کنن. بله کاملا این مسئله هست. نمونهش همون MQ-9 آمریکایی بوده که در دریای سیاه سقوط کرده و روسا گفته میشه که به دست آوردن. هر کشوری سعی میکنه به تکنولوژی نظامی رقیبش دسترسی پیدا بکنه و از روی اون کپی برداری بکنه. این یک مسئله مرسوم و معمول هستش. ولی خب اینجا نگرانی که اسرائیل داره این هستش که چون ایران تجربه مهندسی معکوس داره و چون ایران به نیروهای نیابتی خودش در اطراف اسرائیل کمک‌های تسلیحاتی میرسونه، خیلی سریعتر از اون چیزی که معمول هست این امکانات خطرناک به دست نیروهایی بیفته که در جنگ با اسرائیل هستن. سپاسگزارم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، اینجا در استودیو ما. واشنگتن میگه مسکو و تهران برای بیرون راندن نیروهای آمریکایی از سوریه تبانی کردند. فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام گفته جنگنده‌های روسیه مرتب تخلفاتی انجام میدن که خطر رویارویی و اشتباه محاسباتی رو بیشتر میکنه. نیروی هوایی آمریکا اعلام کرده به همین دلیل جنگنده‌های F-22 رو در خاورمیانه مستقر کرده. ستاد فرماندهی آمریکا در بیانیه‌ای گفته جنگنده F-22 بهترین جت نسل پنجم جنگنده‌های عملیاتی و استقرار اونها در خاورمیانه تعهد آمریکا و متحدانش رو به صلح و ثبات در منطقه نشون میده. ارسال F-22 آمریکا به خاورمیانه بعد از اونه که فرمانده سنتکام 3 ماه پیش از افزایش چشمگیر پروازهای تهاجمی ارتش
روسیه در سوریه خبر داد. هوشنگ حسنیاری تحلیلگر مسائل نظامی با ما. آقای حسنیاری، پیش از هر چیز اینو ازتون بپرسم، خاورمیانه جغرافیای بزرگی است، احتمالاً این F-22 ها در کجا به نظرتون مستقر خواهند شد؟ درود بر شما و درود بر ملت شجاع ایران. آمریکا دو پایگاه بزرگ در منطقه داره، یکی در قطر هست و دیگری در بحرین، ضمنی این که در گذشته هم از خاک اسرائیل استفاده می‌کرده برای تسلیحاتی رو که لازم داشته برای جنگ‌های بعدی. بنابراین مشکل یافتن جا نیست، این دو کشور حداقل هستند به اضافه اسرائیل. برای همین اتفاقا پرسیدم چون قطر و بحرین به حال نسبتا فاصله دارن با سوریه، آیا میتونن این هواپیماهای مسیر رو طی بکنن؟ بله، خب این برای این هواپیماهایی با این توان بسیار بالا با سرعت بسیار بسیار زیاد، فاصله بین قطر مثلا تا سوریه بسیار کوتاه است، بنابراین مشکل نخواهد بود. حتی در با فاصله های طولانی تر هم آمریکا چنین کاری رو میتونه بکنه با استفاده از به اصطلاح سوختگیری هوایی که اون هم در دسترس هست. چقدر به نظرتون میتونه مشکلی جدی درست بکنه برای نقشی که روسیه داره بازی میکنه در سوریه؟ خب ببینید، یه مشکل اساسی که وجود داره در این مورد، در این زمینه به خصوص این است که دو نیروی نسبتاً میشود گفت مخالف یکدیگر، یعنی نیروهای آمریکایی و روسی در یک منطقه تقریباً مشغول فعالیت هستند. به همین خاطر امکان اشتباه برخورد وجود داره، به خصوص که از ماه ژانویه میلادی به این طرف هواپیماهای روسی مسلح بر فراز پایگاه آمریکا در سوریه به پرواز در اومدن. در سال 2019 برای اینکه جلوگیری بشه از هر گونه اشتباه و برخورد بین دو نیرو، خب یک خط تلفنی برقرار شد که هر دو کشور ملتزم شدن به احترام به اون و تماس با یکدیگر اگر که مشکلی پیش بیاد. به نظر میاد که از حدود 5 ماه پیش روسیه شروع کرده به زیر پا نهادن اون تعهدات خود، پروتکل‌هایی رو که بایستی انجام میداده، خبرهایی رو که بایستی به آمریکایی‌ها در زمینه به پرواز در آوردن هواپیماهای خود در این منطقه از سوریه میداده، هیچ از این کارا رو انجام نداده. به خصوص که خب می‌بینید در اون سرعتی بسیار بالایی که این هواپیماها مشغول عملیات هستند، فاصله نسبتاً زیادی لازم دارن برای اینکه حرکت یکدیگر رو تحت تاثیر قرار ندن. مواردی پیش اومدی که هواپیماهای روسی در 1 مایلی، یعنی تقریباً 1.5 کیلومتر هواپیماهای آمریکایی حرکت کردن که خب این بسیار بسیار امر خطرناکی است. به همین خاطر است که آمریکایی‌ها از غیر حرفه‌ای بودن این حرکات نام میبرن و به خصوص اشتباهاتی که ممکن هست به همین خاطر به وجود بیاد، به خاطر اینکه در اون شرایط بسیار بحرانی که نیروهای دو طرف میتونن تصور بکنن که مورد حمله قرار گرفتن، کافی است که یکی از دو طرف به هواپیمای دیگری شلیک بکنه، به خصوص با در نظر گرفتن ورود نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی که همواره به این پایگاه آمریکا در سوریه حمله کردن. بنابراین وضعیت بسیار خطرناکی است و لازم هست که پروتکل‌هایی رو که معمولاً در این شرایط کشورها به اونها تن میدن، روس‌ها اجرا بکنن. ممنونم از شما. هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر مسائل نظامی. کارل روف، دستیار سابق جورج بوش، در مقاله‌ای در وال استریت ژورنال نوشته اتهامات فدرال علیه ترامپ بدون توجه به نتیجه هزینه گزافی برای خود او و آمریکا داره. آقای روف گفته در هفته گذشته بعد از باز شدن پرونده قضایی علیه دونالد ترامپ، این کشور با یک بحران بی‌سابقه فرو رفته. او در بخشی از مقالش گفته این دعواهای حقوقی تاثیر زیادی بر مبارزات انتخاباتی ریاست جمهوری داره و به اشتباه اعتماد به نظام قضایی آمریکا رو تضعیف میکنه. پیشتر از بروس فین، وکیل قانون اساسی در آمریکا، پرسیدم آیا به نظرش دونالد ترامپ به طور سیاسی و مغرضانه مورد حمله قرار گرفته؟
خب به نظر من اصلا آسیبی در کار نخواهد بود. کسایی که میگن این قضیه به آمریکا آسیب میزنه همون افرادی هستن که نسبت به 61 دادگاه ابراز بی‌اعتمادی میکنن، در حالی که اون 61 دادگاه قاضی هایی داره که منسوبان ترامپ، منسوبان اوباما، کلینتون و یا حتی بوش هستند. قاضی هایی از سراسر طیف های سیاسی، از جمله دیوان عالی آمریکا و 3 نفر از قاضیانی که خود ترامپ منصوب کرده. علاوه بر این، ترامپ تاکنون تک تک پرونده ها رو در دادگاه باخته. این افراد حتی به قانون هم اعتقاد ندارند. اونها به هیچ وجه به سیستم قضایی اعتقاد ندارند. باید به خاطر داشته باشید که این کیفرخواست توسط آقای بایدن یا آقای اسمیت صادر نشده. هیئت منصفه بزرگ فلوریدا این کیفرخواست رو صادر کرده. باید رأی اکثریت رو میگرفت تا بتونه به اجرا در بیاد. چطور این قضیه میتونه مغرضانه باشه؟ اونها افراد بی هدفی هستند که هیچ سیستمی رو باور نمیکنن. ما قبلا دیدیم که 100 پرونده ترامپ در دادگاه‌های شکست خورده که قاضی اون دادگاه‌ها همه منسوبان خودش بودند. ترامپ اخیراً در نیویورک به اتهام تجاوز جنسی مجرم شناخته شد. اون حتی برای محاکمه هم حاضر نمیشد. او از قبل گفته من به سیستم اعتقاد ندارم و ما میدونیم که اون به نظام قانون اساسی ما اعتقادی نداره. او در سال 2019 گفت که من طبق ماده 2 قانون اساسی آمریکا حق دارم به عنوان رئیس جمهور هر کاری که میخوام انجام بدم. اون گفت اگر تقلب در انتخابات رخ بده که من ادعا میکنم رخ داده، زمان تعلیق قانون اساسی ایالات متحده فرا رسیده. مایک پنس معاون او بدون اغراق گفت آقای ترامپ در 6 ژانویه به او گفته تو باید بین من و قانون اساسی یکی رو انتخاب کنی و آقای پنس گفت من قانون اساسی رو انتخاب میکنم. بنابراین ما در حال حاضر یک متهم و طرفدارانش رو داریم که حتی به نظام و قانون اساسی اعتقادی ندارند. انقلابیون مخالف ایده حاکمیت قانون هستند. به یاد داشته باشید ما از فردی صحبت می‌کنیم که در طول زندگی قبل از ریاست جمهوریش هیچ احترامی به قانون نداشته. من مطمئن هستم که او حتی هرگز قانون اساسی رو نخونده. اون نمیدونه معنی اون چیه. و به همین دلیله که به نظر من بسیار ضروریه که حاکمیت قانون پیش بره. ما حقوق اساسی رو از او سلب نمی‌کنیم. اون حق دفاع از خودش رو داره. اصل براءت هست. در صورت رأی هیئت منصفه حق احضار شاهدان و بازجویی متقابل رو برای دفاع از خودش داره. اما آقای ترامپ در تحقیر همه چیزهایی که ما به عنوان یک کشور در ایالات متحده از اون استفاده می‌کنیم منحصر به فرده. شعار ما در ابتدا این بود که حکومت قانون اصله. شاه قانون نیست. او در تلاش تا انقلاب آمریکا را معکوس کنه. ببینید در قضیه واترگیت حتی بیشتر از مصائب آقای ترامپ اوضاع آشفته شده بود. جلسه استماع کمیته واترگیت و جلسات استیضاح در تلویزیون 24 ساعت شبانه روز به صورت زنده پخش می شدند. با این حال اونها هیئت منصفه بی‌طرفی در محاکمه واترگیت داشتند و کسی اونها رو زیر سوال نبرد. اونها آماده بودند تا درباره اتهامات آقای نیکسون قضاوت کنند تا زمانی که رئیس جمهور فورد نیکسون رو عفو کرد. ببینید در انتخاب هیئت منصفه یک روش بررسی دقیقی وجود داره. اگر قاضی ها پیش داوری هایی داشته باشند به سرعت عزل میشن و بعد چالش های اجباری وجود داره که در اون اگر یکی از طرفین استدلال کنه که یکی از اعضای هیئت منصفه مغرضانه رفتار کرده میتونه اونها رو به طور خودکار اخراج کنه و سیستم ما هرگز نشون نداده که قادر به ارائه یک هیئت منصفه عادل نیست. در این مورد به خصوص برای آقای ترامپ هیئت منصفه قرار در فلوریدا انتخاب بشه. این ایالت دموکرات‌ها نیست. با اکثریت قاطع فلوریدا یک ایالت قرمز و طرفدار جمهوری خواهان محسوب میشه. ران دیسنتز اونجاست. ترامپ در اونجا زندگی میکنه. بنابراین سخته که ترامپ استدلال کنه که هیئت منصفه علیه او مغرضانه خواهد بود. در هر صورت با توجه به ماهیت رنگ سیاسی ایالت فلوریدا، صرف نظر از اینکه او در دادگاه پیروز بشه یا نه، حکم هیئت منصفه نمیتونه مغرضانه باشه. من فکر میکنم اگر ترامپ این جنجال ها رو برای محبوبیت بیشتر میخواست، الان باید جشن میگرفت، کف میزد و میگفت این فوق العاده است که من متهم شدم. همین الان به سراغ آقای اسمیت و جورجیا گرانت یعنی دادستان میرفت و میگفت منو بیشتر متهم کنید. 100 کیفرخواست علیه من داشته باشید و من رو به هر دلیلی محکوم کنید. من در زندان خواهم نشست اما در عوض مشهور خواهم شد. فکر نمی‌کنم آقای ترامپ تو این دعواهای حقوقی احساس پیروزی کنه، چون اگر او در تمام موارد مجرم شناخته بشه، حکم اتهامات احتمالی علیه او فقط در میامی ممکنه 400 سال زندان باشه و اون نمیتونه زمانی که در زندان نشسته برای ریاست جمهوری اعلام نامزدی کنه.
آقای فین در ادامه گفت در صورتی که ترامپ مجرم شناخته بشه احتمالاً رئیس جمهور بایدن از اختیاراتش استفاده میکنه و او رو عفو میکنه، اما مهم اینه که ترامپ دیگه هیچ قدرت سیاسی نداشته باشه. این اولین بار در تاریخ که رئیس جمهور چنین تحقیر آشکاری نسبت به حاکمیت قانون داشته. حتی مشاور امنیت ملی او جان بولتون گفته که ممانعت از اجرای عدالت یک روش زندگی در کاخ سفید بوده. من جان بولتون رو برای سالها میشناسم. من با وزارت دادگستری کار میکردم. این برای هر کسی مثل من که افتضاح واترگیت رو از نزدیک دیده باشه و در اون زمان زندگی کرده باشه کاملا باور نکردنی است. الان ترامپ رو داریم که شعار انتخاباتی چیزی است که باید با اون محکوم بشه، ولی او اینو یه فضیلت میدونه. بنابراین مطمئناً این در تاریخ ما بی سابقه است. ترامپ حمله‌ای بی سابقه به خود انقلاب آمریکا انجام داده. به نظر من فوق‌العاده به نظر میرسه که ما آمریکایی‌ها برای قانون اساسی ایستادیم و داریم ازش دفاع میکنیم. او فراتر از قانون نیست و آقای بایدن همچنین نیست. هیلاری کلینتون هم همینطور. اگر تبرئه شد، اما در برابر قانون پاسخگو بودن چیزی است که حیاتی است. با همه باید یکسان رفتار بشه. هیچ کس فراتر از قانون نیست. با بالاترین و پایینترین افراد یک جور برخورد بشه و این نشون دهنده یک سیستم قضایی سالمه. به یاد دارم در دوران واترگیت بسیاری در اروپا میگفتند این دیوانگی است. شما قوی ترین و قدرتمندترین فرد جهان ریچارد نیکسون رو محکوم کردید و او رو از سمتش عزل کردین فقط به این دلیل که او دزدی و مواردی از این قبیل رو پنهان میکرد. گفتم بله، چون هدف آمریکا همینه. همه ما از نظر قانون برابریم. این چیزیه که ما رو به یک ملت بزرگ تبدیل میکنه و این عظمت ملته که ما رو قادر میکنه تا به جلو بریم. شما هیچ حمله‌ای به آقای ترامپ توسط دادستان یا بایدن نمیبینید. آقای ترامپ دادستان رو با انواع و اقسام اسامی رکیک و مبتذل و از این قبیل صدا میکنه. اون خیلی بد عمل میکنه، اما در سمت مخالف دولت کاملا محترمانه عمل کرده و همه چیزها رو پشت سر گذاشته. در صورت محکومیت فکر نمی کنم پرزیدنت بایدن ترامپ رو عفو کنه. او ممکنه مجازات زندان رو کاهش بده. من معتقدم بزرگترین خطر ترامپ در اختیار داشتن قدرت برای استفاده از دولت در برابر مخالفانش هست. چون تنها کاری که او انجام میده استفاده از قدرت برای نابود کردن افرادیه که دوستشون نداره. ما شاهد این بودیم که او از قانون عفو استفاده میکنه و سعی میکنه هر کسی رو که علیه او مخالفت نکرده رو تبرئه کنه. نظر خودم اینه. اون چه که مهمه اینه که او برای همیشه از زندگی عمومی دور بمونه، زیرا او یک خطر آشکار و فعلی برای نظام قانون اساسی ماست که بسیاری برای این فداکاری کردند و جونشون رو به خطر انداختند. حالا اگر اون فقط میخواد ساکت بشینه، برای من مهم نیست که تمام پول دنیا رو داره. نیازی نیست اون رو مانند ناپلئون تبعید کنیم. ما به دنبال انتقام نیستیم، بلکه به دنبال عدالت هستیم و عدالت به این معناست که نمیتونید کسی رو که قانون اساسی رو تحقیر میکنه در مقام قدرت نشونده باشید. بروس فین بود، وکیل قانون اساسی. سالهاست که در مرز ایران و ترکیه مهاجران افغان برای گروه‌های تبهکار به یک منبع سودآور تبدیل شدند. این گروه‌ها در کوهستان‌های مرزی در کمین مهاجران می‌نشینند، پناهجویان افغان رو گروگان می‌گیرند و با گرفتن ویدیو از شکنجهشون از خانواده‌های اونها می‌خوان که باج بدن. بعد از به قدرت رسیدن دوباره طالبان در تابستان 2 سال پیش، عده پناهجویان افغان افزایش چشمگیری پیدا کرده. همکارم راضیه دانش اینجا در استودیو با ماست. بعضی از این ویدیوهایی که پخش میشه واقعا تکان دهنده است، حتی قابل پخش در تلویزیون هم نیست. شکنجه‌های عجیب غریب میکنن این مهاجران افغان رو در مرز. چه اتفاقی داره میفته؟ چه کار میشه کرد برای اونها؟ فرداد، مردم افغانستان و ایران با قصه مهاجرت غریبه نیستن. این یه قصه دردآشنا برای این دو همسایه است. افغان‌ها که کلا در طول این چند دهه میلیون‌ها نفرشون اومدن مهاجرت کردن و به ایران اومدن و در طول سالیان اخیر هم که تعداد زیادی از اونها خواستن از ایران بگذرن و از طریق مرز ترکیه برن به سمت اروپا. حالا با وجود این که طالبان در تابستان سال گذشته اومدن افغانستان رو و قدرت رو دوباره در دست گرفتن، تعداد این پناهجوها داره بیشتر و بیشتر میشه. ترکیه هم اومد به خاطر مدیریت سیاست مرزیش، اون چیزی که خود دولت ترکیه گفته، یک دیوار بتونی رو احداث کرد.
پول این دیوار رو اتحادیه اروپا داد. در طول 5 سال این دیوار ساخته شد. حالا مهاجرین افغانی رو ما داریم که با هزار بدبختی از مرز افغانستان و ایران گذشتن و به امید یک زندگی بهتر و یا حداقل به خاطر اینکه اون چیزی که خودشون گفتن، چیزی که در افغانستان اگر با مرگ تدریجی روبرو میشن، میخواستن یک بار برای همیشه یا با زندگی یا با زندگی روبرو بشن و یا حداقل یک بار برای همیشه بمیرن و این مرگ تدریجی رو دیگه تجربه نکنن. اونها میخوان از این مرزهای ترکیه بگذرن ولی با این دیوار بتونی مواجه میشن. آن سوی این دیوار ماشین‌های زره‌پوش ارتش ترکیه هست که مراقب اونهاست و آن طرفتر هم یک خندق 3 متری موازی با همین دیوار. حالا همه اینها دست به دست هم داده تا راه رو برای مهاجرت غیرقانونی افغان‌ها یا کلاً هر آن کسی که میخواد از این مرز بگذره راه رو ببنده. قاچاقبرها یا قاچاقچی‌های انسان قبلا میتونستن افغان‌ها رو یا مهاجرین رو از ایران به ترکیه ببرن، ولی حالا این دیوار مسیرشون رو گرفته و اونها مهاجرین رو و به شکل مشخص تحقیقات BBC نشون میده که مهاجرین افغان رو میبرن و در کوهستان‌ها بعضن اونا رو رها میکنن. وقتی اونا رو رها میکنن گروه‌های تبهکار اونجا منتظرشون هستن. این افغان‌ها رو دستگیر میکنن، شکنجه میکنن، ازشون ویدیو میگیرن، ویدیو رو برای خانواده‌هاشون در ایران افغانستان میفرستن و از اونها پول میخوان. از $1,000 تا $10,000 هزینه‌ایه که اونها به ازای آزادی هر کدوم از این افغان‌ها از خانواده‌هاشون خواستن. ویدیویی که این گزارش BBC منتشر کرده چند افغان رو نشون میده که در حالی که به دست و پاشون زنجیر بسته شده اونها میگن ما چندین روزه که زندانی هستیم و مرتبا مورد شکنجه قرار میگیریم و شبانه روز نه چیزی خوردیم و نه چیزی آشامیدیم و اونها فقط میخوان که آزاد بشن و فقط میخوان که زنده دوباره به خانواده‌هاشون برگردن. حالا این قاچاقچی‌های انسان بعضی هاشون گفتن که ما هیچ همکاری با این گروه‌های تبهکار نداریم، ولی افغان‌ها یا این مهاجرین گفتن که خود این قاچاقچی‌های انسان هستن که میرن ما رو در مرز به گروه‌های تبهکار تسلیم میکنن. بعضی از اینها افغان‌هایی هم که به دست این گروه‌های تبهکار میافتن افغان‌هایی هستن که بالاخره با هزار زحمت تونستن از مرز بگذرن به ترکیه برن و دولت ترکیه اونها رو بدون این که بهشون هیچ فرصتی بده برای اینکه اعلام پناهندگی و درخواست پناهندگی کنن اونها رو با خشونت رد میکنه از مرزها و در آن سوی مرزهای ترکیه رها میکنه و این هم باعث میشه که اینها دوباره به دست این گروه‌های تبهکار بیفتن. داستان تلخ و دردناکی. ممنونم از تو راضیه دانش همکارم اینجا در استودیو. خبرگزاری رویترز میگه در 6 سال گذشته 1/3 مردم در سراسر جهان تمایل کمتری به شنیدن اخبار پیدا کردن. رویترز میگه مردم از شنیدن اخبار ناراحت کننده مثل جنگ در اوکراین و افزایش هزینه‌های زندگی خودداری میکنند. از هر 10 نفر هم فقط 4 نفر گفتن که به درستی خبرها اعتماد دارن که این میزان نسبت به سال پیش حدود 2% کمتر شده. همین گزارش میگه در 6 سال گذشته علاقه مردم برای اینکه از راه تلویزیون یا رسانه‌های چاپی در جریان اخبار قرار بگیرن مرتب کمتر شده و حتی کاربران اینترنت نسبت به گذشته علاقه کمتری به خبرها نشون میدن. رویترز میگه نسل جوان الان بیشتر از شبکه‌های اجتماعی مثل تیک تاک برای اطلاع از اخبار استفاده میکنن. نگین شیرآقایی فعال سیاسی از لندن با ماست. خانم شیرآقایی میتونم نگین صداتون بکنم؟ همکار بودیم سابقا. نگین چه هست به نظر دلیل اصلی؟ میدونم که سوال $1,000,000 همه رسانه هم احتمالاً دنبال یافتن جوابشن، ولی چه هست این کاهش علاقه عمومی به اخبار رسانه ها؟ دلیلش چیه؟ در خود همین تحقیقی که رویترز انجام داده یک دلیلی رو مخاطبان و اون کسانی که ازشون نظرسنجی کرده اعلام کردن و اون هم تجاری شدن شبکه‌های تلویزیونی بیش از پیش در هر روزه و این اذیتشون میکنه. اما من فکر نمی‌کنم این تنها دلیلشه. یعنی وقتی به جامعه مخاطبان نگاه میکنیم و به ترند و روندی که در طی این سالها رسانه طی کرده باید چند تا نکته در نظر بگیریم. یک دلیل خیلی سادهش میتونه اتفاقات این چند سال اخیر باشه. مثلا فشار روانی که کووید بر انسانها گذاشته و به هر حال باعث شده که خیلی ها دنبال فضای امنی باشن. این اثر روانی کووید خب هنوز هم داره روش تحقیق میشه که در دراز مدت چقدر جامعه رو دچار افسردگی کرده و در آدم‌هایی که دچار افسردگی میشن ما این میبینیم تمایل به خبر کمتر میشه و بعد از اون هم وضعیت اقتصادی بسیاری از کشورها دچار
دچار بحران شده. اما در کنار اون نباید فراموش کرد، اشاره کردی که مخاطبان جوان و حتی دیگر قشرهای سنی هم بیشتر به اینترنت و استفاده از خبرها در اینترنت روی آوردن و حتی اون هم رو به کاهشه. یک کاری که سوشال میدیا و فضای مجازی با مخاطب میکنه اینه که داره قلقلکش میده و بهش جایزه میده برای هر چیزی. یعنی ما عادت داریم میکنیم به این که خبرها و مسائلی رو بشنویم که ما داره انرژی مثبت میده و توی مغزمون هم دوپامین ترشح میشه و احساسات مثبت رو بیش از پیش و جایزه گرفتن برای اتفاقات رو بیش از پیش در کار روزانمون بهش عادت میکنیم. من فکر میکنم این تاثیر گذاشته روی اینکه علاقه‌مندی ما به این که چه نوع مطالبی رو مصرف کنیم بیشتر داره به سمت اینترتینمنت یا سرگرمی، دنیای سرگرمی میره. برای همین هم هست مثلا تیک تاک رو میبینیم که به یکی از اصلی ترین منابع خبری تبدیل شده و در قشر جوان و حتی قشر سنین بالاتر الان منبع اصلی اطلاعاتی که دریافت میکنن در اونجاست. مثلا در همون کاخ سفید کشوری که شما هستین هم میبینیم که حتی مقامات رسمی یا مسئولان اونجا تلاش میکنن که خبرها رو با روش جذاب تیک تاکی تعریف کنن که بتونن مخاطب جذب کنن. من فکر میکنم این بخش ماجرا شاید خیلی مهمتره که وقتی از کسی سوال میکنی به اینش جواب نده. ممنونم از شما. نگین شیرآقایی، فعال سیاسی از لندن. و ممنون از شما که برنامه 24 امشب رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از ساختمان کاپیتال، محل کنگره آمریکا به پایان میبریم.